با عرض درود به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که همتون در جریان متاسفانه این روزها با این بیماری ویروس کرونا در گیر هستیم هممون و فرقی هم نمیکنه کجا باشیم و در چه شرایطی باشیم، همه به یه حدی از یه ریسکی برخورداریم و امیدوارم که هر چه زودتر این مشکل تموم بشه و شما هم بتونید با خیال راحت به زندگیتون ادامه بدین. همینجوری که در چند هفته قبل مشاهده فرمودید یه سری برنامه‌های برای کمردرد براتون نشون دادیم، بعدش هم رفتیم سراغ برنامه‌های زانو. منتها متاسفانه به خاطر این شرایط کرونا یک تغییرات جزئی در ادامه برنامه‌ها خواهیم داشت که این برنامه را مخصوص یه سری تمرین‌ها و تکنیک‌های تنفسی و تقویت بافت‌ها و مایچ‌هایی که برای تنفس ما لازم هستن اختصاص میدم و امیدوارم که شما هم در خونه این تمرین‌ها رو انجام بدین و آمادگی اینو داشته باشین که اگه احیانا خدای نکرده به این بیماری آلوده شدیم بتونیم یک حداقل کمک‌هایی به خودمون بکنیم. خب بنده نمیخوام وارد مسائل سایکولوژی و تکنیک‌های مختلف و داروهای مختلف و توصیه‌های مختلف نظافتی و غیره بشم. همکاران مختلفی در جاهای مختلف به این موضوعات پرداختن، ولی یه سری نکاتی که خیلی ها از اهمیته، از مسائل بهداشتی جزئی گرفته تا کلی رو بایستی ما همیشه مراعات بکنیم و توجه داشته باشیم که مخصوصا در کشور ما و مخصوصا در یه سری قشرهای مختلف جامعه نظافت و بهداشت اولویت زیادی نداشت. به عنوان مثال هممون دیدیم که حتی خیلی از افرادی که پست‌های خوبی هم دارن شاید هر هفته یه بارم دوش نمیگیرن. اینا چیزاییه که باعث آموزش داده بشه و مرتب به مردم ابلاغ بشه، برنامه‌های آموزشی مختلف باعث تلویزیون رو بذارن که امیدوارم این اپیدمی که به وجود اومده علاوه بر این که تأثیرات روحی روانی زیادی رو همه ما گذاشته، در نهایت منجر به یک تکامل و تحولی از نظر نظافت و بهداشت در چه افراد به طور خصوصی و چه در مسائل اجتماعی بشه که برفرض اتوبوس‌های ما تمیز بشن، قطارهای ما تمیز بشن. شاید این بیماری اگه نیامده بود اتوبوس‌های ما که از 40 سال پیش تو تهران کار میکردن هنوزم شاید تقریبا به طور قطع میتونیم بگیم که یه بار تمیز نمیشدن، ولی از موقعی که اومده هرچند به طور خوب و کامل و در حد استاندارد نیست، ولی بازم همین کارهای کوچیکی که مردم و حکومت به یک طریقی مسئولین انجام میدن تأثیرات خیلی بسزایی داره. به هر حال نمیخوام به مسائل جانبی این بیماری بپردازم، به اندازه کافی در جاهای مختلف بحث شده و خواهد شد. بنده هم شاید در برنامه بعدی یک برنامه در رابطه با پابلیک هلث و سلامت عمومی جامعه خواهم گذاشت، ولی در این برنامه یه سری همونجوری که اشاره کردم تمرین‌ها و تکنیک‌های خیلی ساده و مفید رو برای شماها انجام میدم که در واقع این تمرین‌ها برای تمام افراد سالم هم خوب و لازم هستند، چرا که اگه ما به نحوه تنفس و سیستم تنفسی نگاه کنیم و به بیماری‌های مختلفی که میتونه دستگاه شش و تنفسی ما را درگیر بکنه، میتونیم به 10 ها بیماری اشاره بکنیم، من جمله COPD که Chronic Obstructive Pulmonary Disease و یا آسم، بیماری های تنگی نفس و 10 ها بیماری دیگه هست که مخصوصا افراد مسن همشون از این مسائل رنج میبرن. دلیلش هم اینه که در طی سالیان سال مواد زیادی به داخل شش ما میره، از گازهای آلوده در هوا، در محیط کار، در کارخانجات، همین دود ماشین ها کلی مشکلات داره و 10 ها فاکتور دیگه مثل مواد مخدر و سیگار و غیره که میتونه ششهامون رو آلوده بکنه. پس در کنار این موضوعات جانبی ما بایستی یه سری تکنیک هایی رو بلد باشیم که بتونیم در شرایط لزوم خودمونم به خودمون یکم کمک بکنیم. خب اگه ما به سیستم تنفسی بدن نگاه بکنیم، معمولاً این ناحیه قفسه شونه 10 ها مایچه داره که اول این مایچه ها
فعال میشن، بعد قفسه سینه باز میشه و هوا میره تو. و یکی از تکنیک های خوب تنفس اینه که ما بازدم خوب و بزرگ داشته باشیم که بتونیم کلی از اون مواد زائد و گازهای ناسالم رو از ششمون بدیم بیرون. به همین خاطر یه سری تکنیک های تنفسی هم باعث آرامش ما میشه و همچنین باعث ریلکس شدن مایچه ها و ریلکس شدن کل بدن میشه که با اتفاق همکارم خانم الانا میریم یه سری تمرین ها رو برای شما نشون میدیم و امیدوارم که شما هم استفاده خوبی از این برنامه ببرید. خب اول از همه یه سری تکنیک های تنفسی که کلیپ های مختلفی در جاهای مختلف هست و دیدین بنده برای شما نشون میدم، ولی مهمتر از این اینه که شما مایچه های ناحیه شونه و گردن رو تقویت بکنید که مایچه هایی که مسئول تنفس ما هستن رو باعث تقویت بکنیم که شامل 10 ها مایچه میشه که اینا رو یکی یکی براتون نشون میدم. خب اولین تکنیکی که بنده میخوام بهتون نشون بدم just line down Elena please، یه تکنیک خیلی ساده نفس کشیدن از طریق شکم هست. معمولا ما در شرایط طبیعی و معمولی همه با سینه نفس میکشیم. در واقع یه نفس های النا دستات اینجا بذار لطفا، حالا چند تا نفس سینه ای بکش. ببین سینه معمولا نفس های سینه ای خیلی کوتاه و سریع هستن و این قفسه سینه میاد بالا میره پایین که این تنفس عمقی نیست و اکسیژن کافی به بدن میرسه، ولی مهمتر از اون مواد زائد و CO2 و غیره از شش به طور خوبی نمیتونن بیرون بیان. و برای اینکه اینو بخوایم بهتر بکنیم معمولا میگیم دستاتو رو شکم بذارید. خب میتونید چشماتم ببندی. Close your eyes please Elena. Now خیلی راحت ریلکس دراز میکشین یک جایی و وقتی که نفس میکشیم باید هوا رو بیارین زیر دستاتون که خیلی راحت میتونیم اینو تمرین بکنیم و بعد چند دفعه خیلی خوب یاد میگیرین. خیلی تکنیک ساده ایه ولی خیلی مهم. بالا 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 دیپ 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 دیپ، عالی و ریلکس. پس همین که دستاتون بذارین روی شکم، ببین دست الان میاد بالا، ببینید چقدر میاد بالا. این تنفس شکمیه که خیلی مفیده برای ریلکس کردن بدن، برای پایین آوردن استرس. و این نوع تنفس عمیق خیلی تأثیرات خوبی برای شش‌های ما داره که میتونه باعث تمیز کردن داخل شش بشه. همین کار رو شما میتونید دستاتون رو این بغل بذارید رو هم دیگه و حالا هوا رو بیارین طرف چپ بدنتون. قشنگ دست به ما فرمان میده، یعنی با بدن هماهنگ میشه و الان قشنگ میتونید ببینید که این ور شکم میاد بالا. پس ما اینقدر کنترل داریم رو بدنمون، بایستی استفاده بکنیم از این چیزایی که میتونیم انجام بدیم. باز یه 5-6 دفعه هوا رو میارین زیر دست طرف چپ بدنتون، بعد 2 تا دست رو میذارید اینور، اینم بیار اینجا بذار النا. حالا هوا رو بیارین طرف راست بدن. خیلی راحت نفس عمیق بکشید. متوجه میشین اینو چند دفعه تکرار بکنید که این قسمت مختلف بدن میاد بالا. حالا اگه باز دوباره رو سینه بذاری که اینو احتیاجی نیست، همه تون بلدیم، ولی باز فرقشو میخوام ببینید حالا شکم نیامد بالا. خیلی راحت. حالا عمیق میکشه ایشون، خیلی کوتاه معمولا نفسای چست بریدینگ. به هر حال این تکنیک خیلی خوبیه که همزمان با اینکه بازدم میکنیم مخصوصا روی شکم، همیشه برفرض کمر درد دارین، شونه درد دارین یا بیماری ناراحتی شش دارین، سعی کنید رو اون بازدمی که دارین از نظر مغزتون هم فعالیتتون این باشه، هوش و حواستون به این که هرچی استرس، هرچی خستگی و کوفتگی با این بازدما بدیم بیرون. اینا تأثیرات خیلی زیادی برای ریلکس کردن بدن داره که البته این تکنیک برای همه جنرالی گفتم و حالا میریم یه سری تکنیک های خاص هم برای
سرفه کردن و اینجور تنفسایی که یه احتمال درصد کوچکی هم که بدیم به بیماری کرونا کمک بکنه، بنده میگم اینو اینجا اشاره بکنم که با علمی که ما در حال حاضر از کرونا داریم، هیچ نه داروی خیلی به طور قطعی اومده که اینو درمان بکنه تا الان که این برنامه رو ضبط میکنیم، نه مقاله‌ای هست که اینو بتونه بگه که با چه تکنیکایی میشه خوب کرد. به هر حال یه جورایی پریروز به یکی از دوستان زنگ زده بودم، میگفتم چطورین، چه کار میکنین؟ گفت هیچی، همینجور منتظر نشستیم و ببینیم چی میشه. ما همه در یه شرایطی هستیم که به قول این دوستم میخوایم ببینیم چی میشه و از همین شرایط و اوقات استفاده بکنید. به یه سری کارهایی که تا حالا فرصت نمی کردیم بپردازیم، محبت به خانواده، محبت به دوستان، آشتی با دوستان، با کسانی که قهرین یه زنگی بزنید، دلخوری چیزی داریم از همدیگه برطرف بکنیم، چرا که این ویروس یه جورایی به هممون ثابت کرد که یه ویروس به این کوچکی همه این چند میلیارد جمعیت دنیا رو به زانو در آورده. پس زندگی خیلی میتونه بعضی وقتا کوتاه‌تر از اونچه که فکر میکنیم باشه، ولی امیدوارم که همه شماها عزیزان سالم و تندرست باشین و بتونید با همدیگه در واقع این بیماری را شکستش بدیم، هرچند با شعار و ایشالله و ماشالله و الحمدلله هم به جایی نمیرسیم. اگه مسئولین ما تدارکات خوب دیده بودن، اگه در کشور ما این مسائل رو برنامه ریزی پیش میرفت، شاهد چنین فاجعه‌ای نمی شدیم. هرچند وقتی اپیدمی یا بیماری های کلی میان در هر کشور پیشرفته با استاندارد بالایی هم سیستم ها همه به هم میریزه، ولی اگه هم قرار سیستمی به هم بریزه و نتونه جوابگو باشه، باز اگه رو اصول و سیستمی جلو رفته باشه، مطمئنا بهتر از اونجایی که هیچ سیستم و پروسه‌ای نداشته باشه میتونه جوابگوی مشکلات مردم باشه. پس امیدوارم که مردم ما لااقل به خودشون بیان و به بهداشتشون بپردازن و مسئولینم امیدوارم که با این کرونا بعدش دیگه بفهمن که با این مدل برنامه‌ریزی و مدیریت نمیشه کشور را اداره کرد. بایستی به مسائل علمی بپردازن تا اینکه احساسات رو بخوام بیارن برای مدیریت استفاده بکنن و مسائل دیگه. خب برگردیم به ادامه برنامه‌مون. خب النا حالا بیا بشین لطفاً. خب یه تکنیکی که خیلی میتونه کمک بکنه، قشنگ تکیه بده، برای سرفه کردنه. معمولا همونجوری که تو تصاویر مختلف و کلیپ‌های مختلف دیدین، این بیماری ویروس کرونا در واقع ششو یه جورایی از کار میندازه، آلوده میشه، بیمار میشه شش ما و پر خلط میشه، پر اینفکشن میشه و ما با یه سری سرفه ها و تکنیک ها میتونیم کمک زیادی بکنیم به آزاد کردن اون خلط که در واقع از طریق دهن بیاد بیرون. خب برای این کارم دستاتون میذارین روی شکم، پایین شکم یکم، خیلی راحت 3 تا نفس عمیق بکشید. عالی. از طریق دماغ میتونید نفس بکشین تو و موقع بیرون دادن النا لباتون رو به قول معروف قنچه میکنید و حالت سوت زدن نفس رو میدیم بیرون. یه 3 دفعه 4 دفعه این تکنیک رو تکرار میکنید. بعد دستتون رو میارین جلوی دهنتون، فرض کنید میخوان یکم نزدیکتر یک شیشه عینکتون رو کو کنین که پاک بکنید. یه 3 دفعه کو میکنید، کو کن کو کن کو کن. ببینین آخرش داره به سرفه میرسه. اگه این همکار ما برفرض ناراحتی مشکل ششی داشت، این الان آخرش با سرفه میکشید. دوباره دستات میذاره اینجا، نفس عمیق و این باعث میشه هم مایچه ها ریلکس بشن، هم اکسیژن کافی به بدن تو برسه، هم کلی مواد زائد از بدن بیرون بکنی. و حالا دوباره دست میاری جلو دهنت. آفرین. ببینید به همین راحتی شما
خودتون میتونید خیلی کمک بکنید. این نکته رو هم توضیح بدم که بینندگان تو این یکی دو هفته اخیر کلی بحث بود که همکاران فیزیوتراپیست آیا بایستی در بخشای اینتنسیو کیر و غیره برای بالا سر مریض ها حاضر بشن یا نه. متاسفانه هنوز شواهد دقیقی، بنده با همکارای اینجا هم متخصصین زیادی از همکاران فیزیوتراپی صحبت کردم، هیچکی نمیتونه جواب قطعی بده. به خاطر همینم انجمن فیزیوتراپی الان خوبه کافیه کم استراحت کن. این انجمن فیزیوتراپی اینجا هم اومد گفت که ما برای مسائل و موضوعات کلینیکالی یا درمانی برای این بیماری کرونا هیچ ادوایزی نمیدیم، چون نمیدونن چه کار بکنن. ولی به هر حال این تنفس ها برای بیماران مشکلات ششوریه خیلی مؤثره. و در ادامه یه سری تمرین هایی رو براتون میخوام نشون بدم که ببینید تمام این مایچه‌های سینه، شونه، گردن، پشت کمر، بالای کمر و دایافرام، تمام اینا برای نفس کشیدن لازمن که وقتی نفس میکشید تمام اینا باز میشن. به همون خاطر یه سری تمرینات خیلی ساده برای این کار میتونه خیلی مؤثر باشه که اولیشو الان میخوای بچرخ به اون ور بشین رو به این ور، آفرین. اولیشو خیلی خوب، یکی دستاتون رو بذارین رو سینه‌تون و ببرید عقب، بکشید نگه دارید، خیلی راحت یه 20-30 ثانیه نگه دارید. الان تمام این مایچه‌ها و 3 نفس عمیق بکشید و ریلکس میکنی و همینو 3 دفعه تکرار بکنید. یکی بعدی این دستاتون رو الان this one please، اینا رو میتونید در حالت نشسته یا در حالت سرپا دستاتون رو میبرین به عقب میچرخونید و میارین تا عقب. همین که دست رو به عقب بچرخونید کلی اتفاقات میفته در این ناحیه شونه که این تمام این قسمت ها رو باز میکنه. خیلی عالی. نگه میدارین تا 20-30 ثانیه. hold on النا پلیز. یه چند دفعه تکرار میکنید و خب یکی بعدی کش آوردن این مایچه هاست که این دست رو میتونید ببرین پشت و این مایچه اینجا رو کش بیارید خیلی راحت. بعد سرتون رو میچرخونید به این ور، خیلی راحت نگه میدارین تا 20-30 ثانیه و تکرار میکنید. یکی بعدی دست رو بذارین زیر چونتون، الان شو دیسوان، بکشید تا بالا که این مایچه های جلوی گردنتون آزاد میکنه. مایچه سینه‌تون یکم به عقبم خم میشین، سینه رو میارین جلو، عالی. و یه تمرین دیگه که خیلی خوبه، دستا را در این حالت بگیرید النا و بکش تا عقب باز بکن. میرین تا عقب کش میارین، نگه میدارید، یه 10-15 دفعه تکرار بکنید. در واقع باعث این قسمت بالای کمر و شونه و گردن در شرایط ریلکس و خوبی شما آماده بکنید. کسی هم که ندارید توصیه میکنم اینا رو انجام بدین، یه چند دفعه یاد بگیرید که خدای نکرده دچار شدین و در بیمارستانی جایی بودید یا در خونه بودین، لااقل 4 تا تمرین انجام میدین که نه تنها کمک زیادی میکنه به شما بلکه باعث میشه که مشکلات بعدی هم به وجود نیان. یا کسایی که این روزا خودشون رو قرنطینه کردن تو خونه، همه مردم معمولا دیگه جایی نمیرن متاسفانه. شماهایی که تو خونه نشستین و منتظرین که ببینین این چی میشه، لااقل تو خونه صبح تا شب نشینید، پاشین راه برین، 10 دفعه بشینید پاشین سر پا، یه 4 تا تمرین شکم انجام بدین، 4 تا تمرین پا انجام بدین که در برنامه‌های مختلف براتون نشون دادم. خب یکی بعدی 2 تا دست رو اینجوری نگه دارین و یکی میاد بالا، باز یکی میره پایین. خود همین باعث میشه که این مایچه‌ها اینجا تقویت بشن، فعال بشن و این فشار روی بدن کم بشه. یه تکنیک دیگه هم که من نشون بدم براتون، الانا لاین داون پلیز، خیلی مؤثره که این قسمت مایچه دایافرامه. ببینید یه نفر شما خیلی راحت خودتون هم میتونه همین قسمت زیر جناق رو لمس میکنی، بعد دست رو میذارین اینجا، میگین نفس عمیق بکشه و شما هی یواش فشار میدین پایین. اینجا معمولا درد میکنه به خاطر تنشنیه که روی دایافرامه و معمولا اگه خوب باشه ببینید دست آدم میره زیر دنده های 3-4 سانت. ولی خیلی ها را که اینجا دست بزنی میبینی که اصلا فلکسیبیلیتی نداره به خاطر تنشنی که اینجا جمع میشه. همینجا رو یکم با دستتون این تمرین ها رو انجام بدین. یا در این حالت
میتونین دستاتون رو ببرین عقب، نگه دارین یه 30 ثانیه، بعد بیاد پایین، دست دیگه بره به بالا. تمام اینا باعث میشن که این مایچه‌های قفسه سینه‌تون باز بشن و تاثیرات خیلی خوبی داره. به هر حال مسائل خیلی زیاده در این مورد و امیدوارم که شماها بتونید با یکم مراعات یه سری تکنیک‌های خیلی خوب کمکی به خودتون بکنید. یکی بعدی هم که النا بچرخ رو کمر. خب در این حالت اگه برای کسایی که خیلی بده، البته این کام فورورد پلیز، این تخت ما خم میشه، من میارم این حالت، لاین داون ریلکس. ولی اگه نداشتین یه بالش، 2 تا بالش زیر کمرتون بذارید، سرتون رو آویزون بکنید به پایین. بعد اگه کسی همراهی کسی در اول بیماری کرونا هستین یا ناراحتی ششی دیگه دارین، یه تاپ خیلی نرم به اینجا میزنید. اگه اینور رو میتونید بزنید برای شش اینوری، باز برای اینور، خیلی راحت. و از اونورم چون شیب میدی به چیز، این خلطا از شش میاد بیرون و سالمه و تصفیه میکنه. به هر حال نکات خیلی زیاده. امیدوارم که همین چند تا تمرین رو لااقل انجام بدیم که بتونیم کمک خوبی بهتون کرده باشیم و مواظب نظافت و بهداشت عمومیتون باشین. هر روز دوش بگیرین و فقط دست ما نیست، ببینید موهامون میتونه آلوده بشه، گوشمون میتونه آلوده بشه، داخل کفشامون میتونه آلوده بشه. متاسفانه ویروس همه جا هست و هیچ کم نمیتونه بگه منو نمیگیره. خوشبختانه تنها بیماریه که پولدار و فقیر و مسئول و غیر مسئولم نمیشناسه و همه رو از یک طرف داره تلف میکنه. پس بایستی همه با هم دیگه مواظب هم باشیم. نکات کوچک خیلی زیادن، به این مسائل کوچک اهمیت بدیم و امیدوارم که در نهایت این یک نوع تحول خوبی در جامعه ما به وجود بیاره و باعث ارتقای بهداشت و سلامت عمومی در کشورمون باشه و از همه مهمتر باعث بیداری مسئولین غیر مسئول کشورمون بشه و اینا با خودشون بیان و یا کارشون رو ول کنن برن به افراد با علم و با تجربه و با دانش بذارن کارشونو، و یا اگه شغلشون رو نمیخوان ول بکنن، لااقل از 4 تا اکسپرت و فرد متخصص و دانشمند لااقل توصیه و نصایح رو گوش بدن و بگیرن. پس امیدوارم که همه با هم دیگه بتونیم این مشکلات پشت سر هم بذاریم. در اینجا به پایان برنامه میرسیم. در این ایام چهارشنبه سوری و نزدیک سال نو خودمون هستیم. امیدوارم که سالهای سال همچنان این زندگی خوب رو ادامه بدیم و سالهای بعد بهتر از امسال باشه. از همینجا عید باستانی رو هم پیشاپیش بهتون تبریک میگم و امیدوارم که زندگی شاد و سربلندی داشته باشید. تا برنامه بعد و هفته بعد، روزگار خوش. خدا نگهدار.